خانم دکتر سپیده نفیسی از استرس یکی از مواردی هستش که ریزش موی شدیدی رو ایجاد میکنه، روی بالشش میتونه اون موها رو ببینه. من نمیدونستم که واقعا شغل هم میتونه اثر بذاره روی ریزش مو. وقتی که آقایون شروع میکنن هورمونای مردونه‌شون بالا شدن، یعنی در صورتی که خانم‌ها وقتی موهاشون میریزه هیچ وقت اون خط موشون از بین نمیره. مثل آقایون آزمایشی که ما ازش میگیریم، یکی از بهترین روش‌ها برای درمان PRP. یه چیز دیگه هم گفتین تزریق ویتامین ها یا با درود به همه شما عزیزان. در این اپیزود از نواتاینز در خدمت شما هستیم با همکار و دوست عزیزی که پزشک پوست و مو و زیبایی هستن در ایران و در حال حاضر در تورنتو کانادا ساکن می باشن. خانم دکتر سپیده نفیسی از کلینیک نوا بیوتی در خدمتشون هستیم و سوالاتمون رو در مورد ریزش مو، استرس و راه‌های پیشگیری از این مشکلات از خدمتشون خواهیم پرسید. خانم دکتر به برنامه ما خوش آمدید. درود به شما و همه عزیزانی که ما رو میبینن و میشنون. خوشحالم از دعوتتون. خیلی متشکرم. میدونم این روزها خیلی به شما مراجعه میکنن و از مشکلات ریزش مو شکایت میکنن و مطمئنا شما راه حل‌های خیلی خوبی هم براشون دارین. اول میخوام از اینجا شروع کنم که اصلا ریزش مو چطور به وجود میاد، چه عواملی باعث به وجود اومدنش میشه و بعد میریم سراغ راه‌های درمان و روش‌هایی که شما میتونید معرفی کنید برای درمان این مشکل. ببینید، مو کلن برای رشدش چند تا سایکل داره که هر موردی میتونه روی یکی از این سایکل ها اثر بذاره و ریزش مو رو تشدید بکنه و این موارد میتونه زیاد باشه که الان مهمترین چیزی که همه ما باهاش درگیر هستیم استرسه. استرس یکی از مواردی هستش که ریزش موی شدیدی رو ایجاد میکنه، اما تیپیک ریزش موی استرسی با تیپیک بقیه ریزش موهای مقدار متفاوته. کسی که استرس داره معمولا میبینه که شقیقه ها شروع میکنه به ریزش مو و وقتی که صبح از روی رخت خوابش بلند میشه روی بالشش میتونه اون موها رو ببینه. یعنی همینجور که نشسته میتونه که ببینه گاهی موها از سرش میریزه. این تیپیک مخصوص تیپیک ریزش موهای استرسی هستش، اما غیر از این تیپیک ما مدل‌های دیگه ریزش مو هم داریم. ما ریزش موی فصلی داریم که با فصل بهار و پاییز تشدید میشه. ما ریزش موی هورمونی داریم که با اختلالات هورمونی میتونه این اتفاق بیفته. ریزش موهایی داریم که طرف از بیخوابی و بدخوابی، مثلا کسایی که کارشون کار شب کار هستن یا مثلا پرستارا و پزشکایی که شیفت شب میدن، همه اینا میتونه که اون بدخوابی ها باعث بشه که ریزش موشون تشدید بشه. خیلی جالبه. من نمیدونستم که واقعا شغل هم میتونه اثر بذاره روی ریزش مو. بله، تایم خواب خیلی مهمه، چون اون تایمی که در طول شب طرف میتونه استراحت داشته باشه یکی از بهترین تایماست برای پوست و مو کلن و وقتی که این چینج میشه با نوع کار آدم، ریزش موی آدم هم تشدید میشه. جالبه. خانم دکتر شما فکر میکنید که جنسیت یعنی زن و مرد بودن و همچنین سن میتونه روی ریزش مو تاثیر بذاره یا این فقط یک افسانه است که ما به صورت غیر علمی باور کردیم؟ نه، 100% درسته. به خاطر اینکه شما ببینید وقتی که آقایون شروع میکنن هورمونای مردونه‌شون بالا میره، یعنی پسرای جوونی رو ما میبینیم که ریزش مو دارن. هرچی درصد هورمون‌های مردانه در آقایون و خانوما زیاد بشه، ریزش موی اونا تشدید پیدا میکنه و هرچی هورمون زنانه بیشتر باشه، ریزش مو بهتر میشه. برای همینه که ما میبینیم که اکثر آقایون در سنین جوانی موهاشون میریزه، چون میزان هورمونای مردانه در سن بلوغ خیلی بیشتر هستش، ولی خانوما تو سنین پیری بیشتر موهاشون میریزه، به خاطر اینکه
هورمونای زنانهشون کاهش پیدا میکنه. پس وقتی هورمون زنانه میاد پایین باعث میشه که موهای خانوما بیشتر بریزه و تو آقایون هم هر چی که هورمونای مردانه بره بالا ریزش موشون بیشتر میشه و حتی تیپیک ریزش مو توی آقایون و خانوما هم شکلشون هم فرق میکنه. یعنی آقایون شروع میکنن از جلوی سر موهاشون ریختن و خالی شدن، در صورتی که خانوما وقتی موهاشون میریزه هیچ وقت اون خط موشون از بین نمیره، مثل آقایون کامل نمیره، فقط اون سر خالی میشه، یعنی کم مو میشه. یعنی درست. کاملا درسته. خب ما چیزی هم به اسم ریزش موی ارسی داریم یا این باز هم افسانه است و جنبه علمی نداره؟ ببینید وقتی ما میگیم ریزش موی ارثی یعنی اینکه طرف از نظر ژنتیک و خانوادگی هورمونای بالایی داره. کسی که مثلا آقایونی که باباشون موهاشون ریخته یا خانمایی که تو خانواده کسی رو دارن که اختلالات هورمونی دارن، کیست دارن یا مشکلات تیروئید دارن، همه اینا به خاطر اختلالات هورمونی. حالا این میتونه توی ارثشون باشه و به اینا منتقل بشه. ما خیلی ها رو میبینیم که طرف مثلا کیست تخمدان داره و خب دخترش هم داره و البته کیست تخمدان ارثی نیست، ولی دارم میگم خیلی وقتا هستش که ما یه همچین پدیده هایی رو میبینیم. یا توی آقایون پدر هورمون مردانه بالاست، پسرم هورمون مردانه بالاست و این نماد رو ایجاد میکنه که این ارثیه، در صورتی که اینا همه اختلالات درونیه که حالا منتقل شده. خب خیلی جالبه، ولی خب این شما اشاره کردیم به ریزش های مو که خیلی چیزا روش اثر میذاره، ولی خوشبختانه ما یا در قرن درستی زندگی میکنیم یا یه جوری هستش که فکر میکنم پیشرفت علم باعث میشه که انقدر ما ناامید نشیم نسبت به این جبر ژنتیکی اگر داشته باشیم یا هورمون ها. به هر حال بایستی راه حلایی هم وجود داشته باشه برای ریزش مو برای افراد. حالا غیر از راه حلایی که خیلی تجاری باشند یا مثلا مصنوعی باشند، شما به عنوان یک پزشک چه راه حل‌های مناسب و سیفی رو، یعنی مطمئن و ایمن باشن برای افراد سفارش میکنید؟ ببینید یه وقتی هستش که طرف اصلا میزان ویتامینای بدنش کمه، یعنی بر اساس آزمایشی که ما ازش میگیریم میبینیم که خب این کمبود خون داره، کمبود ویتامینای لازم رو داره، خب اون درمان خوراکی باید براش انجام بده. یا یه موقعی هستش که شستشوی روزانهش خوب نیست، یعنی مثلا خیلی از افرادی که میان هر روز دوش میگیرن و این برای مو کاملا مضره، یعنی حد اکثر باید هفته 3 بار شسته بشه سر، یعنی این ماکسیموم دوزی هستش که باید استفاده بشه. اینا کارهایی هستش که خب اینا انجام میدن و باید بررسی بشه و این کارها رو دیگه انجام ندن. از شامپوهای مناسب باید استفاده بکنن، رسیدگی به موهاشون خیلی مهمه. ولی از اینا که بگذاریم، طرف همه این کارها رو که انجام بده خوابش رو باید مناسب بکنه، یعنی اینکه باید اون طول شبانه روزی رو که میخواد درست بخوابه اون رو داشته باشه. حالا اگه اختلالات هورمونی داشته باشه که حتما پزشکش براش داروهای مناسب رو تجویز میکنه که هورموناش در سطح مناسب قرار بگیرن. همه این کارا رو که انجام بدیم میرسیم به درمان مو از طریق ما، یعنی کاری که ما باید براشون انجام بدیم که باعث بشه خون رسانی سرش بیشتر بشه، رویش موهاش بهتر بشه و موها کلفتر بشن. چون ببین وقتی ریزش مو ایجاد میشه مو شروع میکنه به نازک شدن و تنک شدن، یعنی میبینیم که موها نرم و نازک میشن، مثل موی کرکی، مثل موی بچه ها میشن. پس ما باید درمانی رو انجام بدیم که این بهتر باشه. یکی از بهترین روش ها برای درمان پیه، یعنی ما میایم از فرد خون میگیریم، پلاسماش رو جدا میکنیم، تو سرشون تزریق میکنیم که این باعث میشه که طرف اگر کمخونی و مشکلات اون آزمایش رو که گفتیم نداشته باشه جواب خیلی خوبی میگیره. به غیر از اینا روش‌های دیگه‌ای هم هستش که یک سری مثلا مثل هرفیلر که یه سری ویتامینا هستش که عطر شده به یک هیالورونیک اسید رقیقی که ما اون رو میایم تو سرشون تزریق میکنیم و این ویتامین‌ها مستقیما در دسترس ریشه‌های مو قرار میگیرن و باعث میشه که مو تقویت بشه و ریزش مو جلوگیری بشه. ما کاری که انجام میدیم
خونرسانی سرازیاد میکنیم. ببینیم موهای افراد توی یک زمینی فکر کنید که مثل یه دونه کاشته شدن و این وقتی درست آبرسانی نشه، خونرسانی نداشته باشه، اینا همه از بین میرن و خشک میشن و میریزن. ما با این درمانایی که انجام میدیم خونرسانی رو زیاد میکنیم، باعث میشیم که این فولیکولا تغذیه کنن. وقتی که تغذیه کنن رشد بهتری دارن و نمای زیباتری پیدا میکنن. خب اینجوری که من متوجه شدم راه خونرسانی به پوست و از طریق فولیکولا که شما قشنگ توضیح دادید باعث میشه که رشد مو زیاد بشه. حالا روش PRP باعث این امر میشه و یه چیز دیگه هم گفتین تزریق ویتامین ها، یا میشه اینو مثل بیشتر توضیح بدید؟ ببینید PRP یک ایرادی که داره چون از پلاسمای خود فرده. خب یه وقتی اون فرد ویتامینای بدنش کافی نیستن، در نتیجه ممکنه که اون جواب لازم رو نگیره. تو خیلی از افراد جواب خوبی میده ولی درصدی از افراد هستن که جواب خوبی ممکنه از PRP خالی نگیرن. یک سری چیزای ساختگی شرکت ها اومدن ساختن که انواع ویتامین ها رو داخل یه محلول هیالورونیک اسید خیلی رقیق که کاملا سیفه برای بدن، ما اون رو میایم توی سر تزریق میکنیم. یعنی در عین حال میایم ویتامین ها رو تو دسترس فولیکول قرار میدیم، یعنی هر چیزی که برای رشد مو لازمه و اینو تزریق میکنیم طی فواصل زمانی که شرکت ها گفتن که این ویتامین ها باید در اختیار قرار بگیره. خب این وقتی اتفاق میفته باعث میشه که فولیکولا رشد میکنن. کاری که ما انجام میدیم چون پلاسما خیلی مهمه، میایم یه موقعی کامبینیشن تراپی میکنیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه یه دوره‌ای از این هرفیلرها استفاده میکنیم، یه دوره‌ای میایم از PRP استفاده میکنیم. مثلا اگه 4 جلسه میخوایم درمان داشته باشیم 2 به 2 این کار رو انجام میدیم که اگر پلاسمای فرد اون ویتامین کافی رو نداشته باشه ما از این محصولات ویتامین کافی رو به بدنش برسونیم. جالبه. خب مثلا اگر یک آقایی بخواد مثلا به شما مراجعه میکنه و ایشون تمام موارد رو رعایت کرده، حالا یا یک خانم فرقی نداره، و تنها مشکل ایشون مشکل ارثی بودن یا ژنتیکی مو از دست دادن باشه، شما به ایشون سفارش میکنید که اون PRP رو انجام بدن یا اون ویتامین هایی که خودتون گفتید؟ میخوام بدونم که مثلا اگر یه نفر PRP رو انجام بده چند بار مثلا باید انجام بده یا چقدر براش دوام داره، یا اون ویتامین ها چقدر میتونه این مؤثر باشه یا فرد فرق میکنه. من باید جنس موی فرد رو ببینم، پوست سرش رو ببینم، خشکی پوستش رو ببینم، تعداد موهایی که طی معاینه توی دستم میگیرم اون رو ببینم که چقدر ریزش داره، بعد بر اساس اون تصمیم میگیرم. تو آقایونی که ریزش موی ارثی دارن اینا باید بدونن که تا آخر عمرشون باید به موهاشون برسن اگه میخواین که این مثلا موی خوبی داشته باشن. یعنی ریزش موی ارثی جوری نیستش که اگر هورمونال باشه فکر کنه حالا 4 جلسه درمان بکنه بره. نه، مثلا خیلی میان داروی ماینوکسیدیل تجویز میکنن واسه یک کلاینتا. خب این ماینوکسیدیل باید تا آخر عمر استفاده بشه. هر جایی که قطع کنی همه موها دوباره میریزه، یعنی یه داروی ادامه داره. و در کسایی که ارثی هست ریزش موشون باید بدونن که تا آخر عمر باید همیشه حواسشون باشه رسیدگی رو داشته باشن. حالا این نیستش که همیشه هر 2 هفته داشته باشن، ما اینا روی مینتننسی میذاریم. یعنی وقتی که دوره درمانیشون کامل شد بهشون میگیم شما هر 3 ماه باید به یه PRP انجام بدی که این اون تو حالت استیبل بمونه و ریزش شروع نشه. یعنی این کار رو باید حتما انجام بدم. ولی برای کسایی که نه، مشکلاتشون موقتی بوده و حالا برطرف شده و ریزش موشون رو میایم متوقف میکنیم و بعد دیگه به زندگی عادیشون برمیگردن. بسیار عالی. حالا یه سوالی برای خودم شخصا پیش اومده که باز این هم دوباره برمیگرده به اون از قدیما که به ما گفتن یا الان. من میخوام بدونم این هنوز ریشه علمی داره یا نه، که کسانی که موهای چرب دارن یا چربی اسکالپ یا سرشون بیشتر هست اینا ریزش موی بیشتری دارن. آیا شما فکر میکنید
نظرتون چیه؟ این جنبه علمی داره یا فقط یه چیزیه که ما نه باور ببینید، کردیم؟ چربی سر دو مدله. ما یه سری هستن که موهاشون چربه، یعنی موها چرب میشه زود ولی اسکالپ خشکه. اونا مدلشون فرق میکنه. یه سری هستن نه اسکالپ چربه، یعنی اینکه پوست سرشون چربه. اونایی که پوست سرشون چربه اونا خوبه، یعنی مشکل ریزش مو کمتر پیدا میکنن به خاطر اینکه پوستشون خشک نمیشه و اون خشکی باعث شکنندگی پوست میشه و باعث میشه که ریشه ها از پوست خارج بشن. خب ولی اونایی که موهای چرب دارن اون به خاطر استفاده شامپوهای نامناسبه، یعنی طرف اسکالپش خشکه میاد از شامپوهای ضد موهای چرب استفاده میکنه و این اسکالپو هی خشکتر و خشکتر میکنه. خب یعنی شامپو برای مو با شامپو برای کف سر متفاوته. طرف باید درست استفاده بکنه. کاری که باعث میشه مو چرب بشه یکی اینه که خیلی با موهاشون ور برن. خیلی آدما هستن همینجوری نشستن هی دارن دستشون میکنن تو موهاشون، این باعث چربی مو میشه. از گیره یا چیزای زیادی روی سرشون استفاده بکنن باز چرب میشه. شستشوی عادتی اگه زیاد موهاشون رو بشورن ناخودآگاه مو شروع میکنه به تولید چربی برای حفاظت مو. خب همه اینا باید بررسی بشه و آموزش داده بشه به فرد که این کارا رو انجام نده. ولی اگر پوست سر چرب باشه اون کمک میکنه به نگهداری مو، ولی نه موی چرب. اینا دو تا مبحث متفاوتن. بسیار جالب. به عنوان آخرین سوالم برمیگردم به اولین سوال و ازتون میخوام به عنوان یک پزشک که حدود 20-25 سال هست در زمینه پوست و مو کار کردید و تخصص دارید، یه بار دیگه ما بریم سراغ، چون این روزها هم بحث داغ و بحث خیلی پاپیولاری هست، هر جا که ما میریم میبینیم که استرس توی مخصوصا ما ایرانی ها در جامعه خارج از ایران یا در داخل ایران استرس زیاده و باعث ریزش مو میشه و همچنین روی پوست و حالا اعصاب و چیزای دیگه هم اثر میذاره. شما به عنوان یک متخصص، به عنوان یک پزشک مو و پوست، چه ادوایز یا چه توصیه‌ای دارید که بشه این استرس رو کنترل کرد و از مو نگهداری کرد در اصل؟ ببینید، مهمترین چیزی که استرس هر فردی رو باعث میشه، اولین قدم اینه که ما باید بتونیم عامل استرس‌زا رو دور بکنیم. خیلی الان اتفاقی که افتاده، ما همه تو شبکه‌های مجازی هستیم و اتفاقاتی که تو کشورمون داره میفته باعث میشه که استرس به ما وارد بکنه. استرسی که بهمون وارد میشه هورمون کورتیزولمون رو میبره بالا. وقتی این هورمون میره بالا باعث میشه به همه جای بدن آسیب وارد بشه و یکی از آسیب‌های اساسیش اینه که ناخودآگاه خونرسانی به سر کم میشه و اتفاقی که میفته ریزش مو هست. یعنی مو اولین جایی هستش که اونجا شروع میکنه به آسیب دیدن، چون خود بالا رفتن هورمون کورتیزول اتفاقی رو که رقم میزنه شما بیخواب میشی، بدخواب میشی، خوابای بد میبینی، همش باعث میشه که ضربان قلبت متفاوت کار میکنه و همینا هی درصد کورتیزول که میبره بالا باعث میشه که ریزش موی شما هم تشدید پیدا بکنه. یعنی همه چیز میتونه روی هورمونای ما اثر بذاره و باعث بشه که این اتفاق بیفته. پس اولین قدم دور کردن عامل استرسه، یعنی اینکه حالا کمتر تو شبکه‌های مجازی قدم بزنی، کمتر از چیزایی که باعث میشه که انرژی بدی بهتون بده دوری کنین، توی طبیعت برین، از نور خورشید استفاده کنین، یه چیزایی رو برای بدنتون که ضروریه و آرامش رو میاره بیشتر استفاده کنین. بسیار عالی، سپاسگزارم از شما. پس ما سعی میکنیم سفارشات شما رو رعایت کنیم، همه ما، که بتونیم از پوست و مومون در این شرایط و شرایط بحرانی که هممون باش مواجه هستیم محافظت کنیم. از شما تشکر میکنم که دعوت ما رو پذیرفتید و با امید دیدار مجددتون. البته قول داده بودید در اپیزودهای بعدی سورپرایز هم دارید برای بینندگان ما، ولی من فعلا اینو میذارم در همین قسمت بمونه و در اپیزودهای بعدی هم همراه شما خواهیم بود. خواهش میکنم. متشکرم و خدا نگهدار. دوستان یه موقعی
کاری چیزی داشتن، چون مشاوره ما رایگان هستش، من کلینیکم توی 7163 یانگ استریت هستش، میتونن با من تماس بگیرن، از مشاوره های رایگان ما استفاده کنن. بسیار عالی، سپاسگزارم. قربان شما، سلامت باشید. خدا حافظ. خدا حافظ.